نرگس. از کجا اومدی؟ از همین شهری؟ از یه شهر دیگه تو رو آورده؟ از سکر هستم. آها، 1-2 سالی بود که فیض‌الله خیلی میرفت سکر رو میومد. خب بهمون بگو پدرت چی کار است؟ فوت شدن. و چند تا خواهر برادر داری؟ این چیزا رو ول کن. اینو بگو ببینم این اولین عروسیته یا قبلا هم عروس شدی؟ اولی. مادرت اجازه داد زنشی؟ اونم با یه مردی که زنش مرده. حالا خیلی هم پولدار نیست، خونشون هم اجاره ایه. رکشی عزیز دلم رکشی. بخور اسلم، این شیرینی نامزدی خودته. بخور داداشیان، خیلی خوشمزه است. نوش جون خودت. اوف احمد، برو اینا رو توی آشپزخونه بذار. زود باش برو. مشکل چی اسلم؟ نکنه از این وصلت راضی نیستی؟ یکی دیگر رو دوست داری؟ نه خیر زنده داشت، موضوع این نیست. واقعا؟ بگو به جون زن داداش. ببینم بچه میری بیرون یا با این جمپایی بزنم چون سر به سرت. آروم باش. داری چی کار میکنی؟ بشرا دختر خوبیه. من کی گفتم دختر بدیه؟ پس مشکلت چیه؟ زن داره چه نیازی بود منو از کراچی بیارن؟ یعنی دوست نداشتی خونه خودت برگردی؟ میخواستی اونجا دومات سرخونه بشی؟ درستش اینه بیای خونه خودت ازدواج کنی و عروستو خونت بیاری. خدا رو شکر بالاخره توی صورت آقا خنده رو دیدی. به بشرا خانوم فکر کردی و لبخند روی لبت اومد. لبخند بیشتر بهت میاد. میدونی نصف فامیلام توی سکر زندگی میکنن. تو از کدوم محله ای؟ حتما چند تا فامیل منم توی محلتون زندگی میکنن. تو که میگفتی این اولین عروسیته. ولی از گل بینیت معلوم میشه که سالهاست اینو پوشیدی. مگه موقع عروسی بینی و سوراخ نمیکنن؟ تو خانواده ما این رسم نیست. اگه بازجوییتون تموم شده من میتونم برم استراحت بکنم. برو استراحت کن. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग